ولی سلام شاگردای عزیز، کسایی که هلتید است از هلتید کارخانگیش که خلاص شد میسر کارخانگی هلتید از هلتید که خلاص شد میسر هلتید. این هم از هفته ششم است. نامکایتون نوشته میکنیم. در اینجا گفته vad heter det på svenska. از روز دوشنبه کارخانگیش 8 فبروری شروع میشه. این چی نام داره؟ در سویدنی. ناماش دانه دانه نوشته میکنین در پیشش و کوشش کنین چندین بار نوشته کنین که خطتان هم مقبول شوه و به حساب امو چیشم سپیلشم یاد بگیرین. این هم کارخانگی روز دوشنبه است 8 فبروری. کن یا فو آیا من میتونم بگیرم یا آیا من میتونم به دست بیارم. اینجا تصویر دادن، شما از تصویر نامش داخل نوشته میکنین و در شروع نوشته میکنین kan jag få ett suddgummi, kan jag få ett parm. هم تو دوام میدین. این هم کارخانگی روز دوشنبه است. این چیز است، هم تو دوام میدین kan jag få en pennvässare. و در اینجا روزای هفته است. در زیرش تمرین نوشتن روزای هفته را میکنیم. اینجا فعلا را تمرین میکنیم، یکی نوشته میکنیم. اینجا یک تکست است درباره امیر سکول داگ، از امیره روز مکتبش. گفته läs texten högt. بخوانین امی تکست به صدای بلند. لیسنا مانگا گانگر، بعد از او گوش کنین چندین مرتبه. QR کدشو میزنین، گوش میکنین. ضرورت به ترجمه نیست به خاطر که ایره ما چندین بار ترجمه کردیم. خب کارخانگی روز چهارشنبه از این تکست شروع میشه. اینجا سواراست درباره امیره. när studerar Amira i skolan. چی وقت درس میخوانه امیره در مکتب. اینجا جوابش نوشته میکنیم. när studerar Amira hemma. چی وقت درس میخوانه امیره در خانه. vad gör läraren. چی میکنه معلم. vad gör Amira i skolan. چی میکنه امیره در مکتب. vad gör Amira hemma. چی میکنه امیره در خانه. گفته lyssna på Taina, läs frågorna och ringa in rätt svar. متوجه باشین که در این بخش اکثرا مشکل داره. این سوالات چه قسم است که اینجا سوال کرده از پیشتان، باز در اینجا 2 جواب برتان داده. یک جواب درست است، یک جواب غلط است. اگه 3 جواب باشه یکیش درست است، 2 تاش غلط است. شما جواب درست حلقه میکنین. اینجا QR کد گوش میکنین، درباره ریزی برتان قصه میکنه، بعد از اون این سوالا را جواب میدین. گفته vad gör Taina. چی میکنه تاینا؟ jobbar studerar. کار میکنه یا درس میخونه. när går hon i skolan. چی وقت میره او مکتب. på förmiddagen, på eftermiddagen. پیش از چاشت یا بعد از چاشت. när börjar Taina skolan. چی وقت شروع میکنه تاینا مکتب. 15 دقیقه به 8 مان. 8 kvart over 8 و یا 15 دقیقه از 8 تشت. فکر کنم فریداگ است. فریداگ 11 است. باشین کدام روز؟ نه تورشداگ است. تورشداگ است. یه هم تورشداگ است. vad gör hon i skolan. چی میکنه او در مکتب. läser, klipper, studerar, pratar. میخوانه، قیچی میکنه، پاک میکنه یا گپ میزنه. هر کدامش که درست است اونمو رو حلقه میکنه. کلش حلقه نمیکنه. vad gör hon på kvällen. چی میکنه او در شام.
tittar på TV, میبینه تلویزیون، lyssnar på musik یا گوش میکنه و موزیک. اینجا کارخانگی روز جمعه شروع میشه. 12 فوریه skriv av orden. لغت‌ها را از رویش نشته میکنیم به پایین. اینجا لغت‌ها را از فکر خود تصویر دیده نشته میکنیم که چی میگه در سیویدنی. اینجا از هر övning vecka 3 att studera. اینجا را گوش میکنیم. یک قصه است درباره که ادار، بعد از او این سوالا را که درباره ادار است گوش میکنین، بعد از او سوالا را جواب میدین. کارخانگی روز جمعه است. اینجا من را چی کد؟ vilken tid vaknar Adar. کدام ساعت میخیزه ادار از خواب. vad gör hon när hon vaknar. چی میکنه وقتی که او بیدار میشه. vilken tid börjar hon lektion. چند بجه او درسای خود شروع میکنه. vad säger hon till sin man när hon går. وقتی که او میره بر شوهر خود چی میگه. vad säger hennes man tillbaka. و چی میگه شوهرش دوباره برزی. کار خانگیتان هم قدر بود دیگه چیز نیست. خدا کنه فهمیده باشین. این هم تکرار درسای قبلی تان است. آسان است، سخت نیست. بازم اگه سوال پیدا شد میتونید در واتساپ با ما و تماس شوین. روز خوب داشته باشین. خدا حافظتان.